مسئله 5.60 توی این سوال میگه اگر این ورق ضخامتش ناچیز باشه در مقابل بقیه ابعاد، مرکز حجم یا مرکز جرم این ورق رو پیدا کنید. خب ابتدا میایم و سطح ورق رو حساب میکنیم، چون ضخامتش ناچیزه اون رو میشه واحد در نظر گرفت. سطح ورق رو اول بریم حساب کنیم. پس من مینویسم A برابر با خب یه سطح این بالا داریم میشه 1.5 B ضرب در B، 1.5 B ضرب در B. یه سطح هم پایین دارم مشابه همون، پس ضرب در 2 میگذارم به اضافه با خب یه مثلث داریم. این مثلث قاعدش 1.5 B هست، 1.5 B ضرب در ارتفاعش هم 2B ضرب در 2B تقسیم بر 2 نصف قاعده ضرب در ارتفاع. یه مثلث هم شبیه اون این طرف داریم، پس ضرب در 2 هم اینجا قرار میدم برای اینکه دو تا مثلث داریم. اگر رو حساب بکنیم مقدارش میشه 6B2. این میشه مساحت یا به اصطلاح حجم شکلی که داده شده، به شرطی که ضخامتش رو ناچیز یا واحد در نظر بگیریم. خب حالا برای محاسبه مرکز حجمش یا مرکز جرمش x بار رو می نویسم. x بار میشه سیگما x آی تقسیم بر سیگما آی. خب برای x بار برابر با سطح اول، سطح مستطیل بالا میشه 1.5 B ضرب در B ضرب در xش. خب xش وسطش هست، مرکز سطحش، پس ضرب در 1.5 B تقسیم بر 2 بایستی بشه به اضافه با این مثلث مساحتش میشه 1.5 B ضرب در 2B تقسیم بر 2 ضرب در فاصله مرکز سطح مثلث در جهت x تا محور. خب اگر این عمق باشه 1.5 B میدونیم که یه مثلث توی 1/3 قاعده ایش قرار داره مرکز سطحش، پس ضرب در 1.5 B تقسیم بر 3 1/3. خب در جهت x این مثلث و این مستطیل عملا چون ضخامتی ندارن مرکز سطحشون وسطشون هست که xی نخواهد داشت، پس برای بقیه لازم نیست بنویسیم. تقسیم بر مجموع مساحت ها یعنی 6B2. خب این مقدار رو اگر حساب کنیم مقدارش می شود ممیز 31.25B. این می شود x بار این شکل. اگر بخوایم y بار رو حساب بکنیم برای محاسبه y بار هم همین محاسبات رو بایستی انجام بدیم، فقط این دفعه این مثلث و این مستطیل رو بایستی حساب بکنیم و اینها رو دیگه لازم نیست حساب بکنیم چون اینها از نظر y عملا ضخامتی ندارن و مجدد میبینیم که همین عدد به دست خواهد اومد. پس x بار و y بار با هم برابر هستند. اما در جهت z چی؟ در جهت z اگر دقت بکنید میبینیم همون مستطیلی که این بالا هست این پایین هم هست، محور مختصات وسط این شکل قرار داره. همون مثلثی که اینجا هست این طرف هم هست و از نظر z این شکل تقریبا میشه گفت متقارنه. برای همین z مرکز حجم یا مرکز جرم این سطح مقدارش 0 خواهد بود، یعنی وسط نقطه O در جهت z میشه مرکز حجم این شکل.